بسم الله الرحمن الرحیم. شیفتگان معارف اهل بیت علیهم السلام، سلام. سلام به شما خوبان که کسب دانش و افزایش بینش را سر لوحه تلاش‌های خود قرار دادید. با 77 برنامه از مجموعه برنامه حدیث یار در خدمتتان هستیم. دوستان ارجمند، بحث ما درباره حدیث 23 از کتاب ارزشمند 40 حدیث حضرت امام قدس سره الشریف با موضوع اقسام علم و عالمان بود. در این برنامه نیز در خدمت شما به این موضوع می‌پردازیم. با ما تا پایان برنامه همراه باشید. یاران معرفت جو، باید مقدمتاً دانست که علوم مطلقاً به دو قسمت تقسیم می شود. یکی علوم دنیایی که غایت مقصد در آنها رسیدن به مقاصد دنیوی است و دیگری علوم اخروی که غایت مقصد در آنها نیل به مقامات و درجات ملکوتیه و وصول به مدارج اخروی است. در برنامه‌های پیشین اشاره کردیم که غالباً امتیاز این دو نحو علم به امتیاز نیات و قصود است، گرچه خود آنها نیز فی حد نفسه به دو سنخ تقسیم شود. با این مقدمه توجه شما عزیزان را به سخنان کارشناس محترم برنامه حجت الاسلام مهندسی جلب می‌کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بحث در اقسام و اصناف اهل علم و دانش بود. امام صادق سلام الله علیه تقسیم فرمود: طالبان علم و کسانی که به دنبال تحصیل معارف و علوم حرکت می کنند، اینها رو بر سه دسته کرد. فرمود گروهی دنبال علم می روند برای اینکه به جهالت و مراء و جدال و خصومت با یکدیگر و در جامعه اسلامی و انسانی بپردازند، و گروهی به دنبال علم می روند تا اینکه برای خودشون یک جایگاه و موقعیتی رو در بین مردم تحصیل کنند، و گروه سومی هستند که دنبال علم می روند برای فقه و عقل، برای دانش و بینش. دسته اول و دوم اینهایی هستند که در یک جهت اشتراک دارند، و اون اینکه خواهان دنیا و طالب منافع دنیوی هستند، از جدال و مراء و خصومت‌های خودشون، از دنیا طلبی‌ها و موقعیت طلبی‌ها میخوان که یک دنیای آبادی داشته باشند و به دنبال مشتهیات نفسانی و حیوانی و شیطانی هستند. نتایجی که بر کار اینها بار می شود، همون گونه که در جلسات گذشته به عرض شما عزیزان رسید، چیزی جز رسوایی، خاری،
ذلت و خفت در دنیا و آخرت نیست. کسی که در عرصه علم وارد شد و در جرگه اهل علم و اهل دانش وارد شد و خواست از این موقعیت استفاده سوء بکنه، علم رو وسیله اختلاف در جامعه، علم رو وسیله تنش در جامعه، آگاهی ها و تخصص ها رو در خدمت خیانت به انسانیت قرار بده و بخواد از این حقیقت زیبای علم برای مشتهیات پست نفسانی و حیوانی شیطانی استفاده بکنه، نتیجه جز خاری و خفت و ذلت و نکبت در دنیا و آخرت نخواهد. در بیان نورانی امام صادق علیه السلام آثار مترتب بر این نوع روش‌های غلط برخورد با علم بیان شد. و در جلسات گذشته به عرض شما عزیزان رسید که صرف دانستن چند اصطلاح و کلمه و یا آگاهی به علوم و فنون و امثال ذالک، اینها ملاک ارزش نیست. علم باید نورانیت در قلب ایجاد کنه، علم باید صفا و عشق به حقیقت رو در دل انسان احیا بکنه. به تعبیر مرحوم شیخ بهایی، ایها القوم الذی فی المدرسه کل ما حصلتموها وسوسه، فکرکم ان کان فی غیر الحبیب ما لکم فی نشأت اخرى نصیب، فاغسلوا یا قوم ان لوح الفؤاد کل علم لیس منجی فی المعاد. خطاب به اهل تحصیل، خطاب به هر طالب علمی، می‌فرما تمام اینهایی که شما تحصیل میکنید و دنبال میکنید وسوسه است. آگاهی به قیل و قالها، آگاهی به نظریات این و آن و دستیابی به بخشی از این مسائل و مطالب، اینها وسوسه است. اگر فکر انسان در یاد معبود و محبوبش نباشه، اگر کسی دنبال علم حرکت کند اما از خدا غافل باشد، از قیامت غافل باشد، از انسانیت غافل باشد، از رشد و تعالی و کمال غافل باشد و بخواد اینها رو اصطلاحات و دانستنی های خودش رو هزینه مسائل دنیای خودش بکنه، این ارزشی نداره. این بزرگترین حجاب هست، بزرگترین مانع هست، این بت هست که داره این رو عبادتش میکنه و میپرسته برای تأمین لذات حسی و لذات زود گذر دنیا. این علم نیست. علمی به طلب که تو را نور است. علم اونیست که خوف و خشیت از خدای متعال در دل انسان وجود میارد که فرموده نما یخش الله من عباده العلماء. تعلیق حکم بر وصف مشعر به علیت است. اگر فرمود اونهایی که از خدا میترسند علما هستند، یعنی به منات علم، علم باید خشیت بیاره. علم باید خشوع بیاره، علم باید خضوع بیاره، علم باید تواضع بیاره. آثار علم، مگر هر دانسته‌ای، مگر هر آگاهی، مگر هر ذهن پر کردن علم. این علوم مفهومی به فرمایش مرحوم علامه طباطبایی رضوان الله تعالی علیه فرموده بود که این مفاهیم خیلی هنر کنه طالب گور به درد ما میکنه. اون چه که در عالم ذهنمون قرار دادیم در این عالم دنیا به درد ما میکنه، اما وقتی مردیم به باطن عالم رفتیم، اون چه که از حقایق در قلب و دل ما تأثیر گذاشته، اونها رو ما با خودمون میبریم، نه مفاهیم. علمی به طلب که تو را نور است.
لذا امام صادق علیه السلام فرمود این علوم مفهومی و این مسائلی که انسان ها دنبال بکنن و برای اینکه مانورهایی روش بدن و موقعیتهایی رو بخوان در دنیا برای خودشون تحصیل بکنن، این اون علمی نیست که بتونه منجی باشه در قیامت، بتونه نجات دهنده باشه در قیامت. و این خیلی مشکل هست برای اهل علم، برای کسانی که به دنبال تخصص ها، به دنبال مسائل علمی هستند در قالب های مختلف، در هر رشته، در هر تخصصی، و این اختصاص به مسائل حوزه ها ندارد، دانشگاه ها هم همینطور. هر کس به عنوان طالب علم هست، باید قلب و دل رو صاف کنیم، پاک کنیم، و این اهم فرائض و اهم واجبات عقلیه و فرائض شرعیه است. زمینه رو باید اصلاح کرد، زمینه رو باید از این کدورت ها و ظلمت ها پاک کرد. صراط و راه اهل علم و طالب علم باریک‌تر از دیگران، تیه این طریق خیلی سخت‌تر از تیه طریقی است که غیر اهل علم انجام می‌ده. مگر با دانستن چند تا مفهوم ناقص و پاره‌ای از اصطلاحات بی‌حاصل و قیل و قال‌ها، مگر انسان به جایی می‌رسه؟ همین‌ها برای ما می‌شود حجاب، همین‌ها برای ما می‌شود بت. لذا در جلسات قبل عرض کردیم که بزرگان دائما توصیه دارند که باید مسئله تقوا رو به عنوان یک اصل مسلم قرار داد برای اخذ معارف، در مسائل تجربی، در مسائل علوم عقلی، همه اینها مسئله تقوا به عنوان یک اصل مسلم هست. و اگر بحث در مباحث عرفان پیش بیاد که بحث تقوا و تسویه و تزکیه که در یک حد بسیار اعلای مطرح میشوند که جنبه تخصصی هم پیدا میکنند، بنابراین باید در پیشگاه خدای متعال اعتراف کنیم به تقصیر و اقرار به گناه، بگیم خدایا تو خودت با لطفت و رحمت واسعت با ما رفتار، همونطور که در این دنیا پوشش داری عیوب ما رو، در آخرت هم بیشتر نیازمندیم به مغفرت، بیشتر نیازمندیم به پوشش. تعبیراتی که امام صادق علیه السلام در این حدیث شریف داشت منازه فرمودید، فرمود اینهایی که میخوان از طریق علم به موقعیت‌های اجتماعی برسن، اینهایی که دست به هر نوع تملق و چاپلوسی و نیرنگ و خدعه میزنند و متوسل به این شیوه های بسیار غلط و انحرافی میشوند تا اینکه موقعیتی رو در جامعه برای خودشون تحصیل بکنن، این نیرنگ بازها، این متملق ها، این چاپلوس ها، فرمود فاعمل الله علی هذا خبره و قطع من آثار العلماء اثرا. خداوند متعال بصیرت و بینایی او رو کور میکنه و آثار او را از جریه و دفتر علما محو می‌کنه. این جمله چه در مقام دعا باشد، چه در مقام اخبار باشد، واقع شدنی است. اگر دعا باشد که امام صادق علیه السلام در مقام انشاء و دعا باشد، که یعنی از خدا بخواهد که خدا یا این دسته از افرادی که اهل تخصصن، اهل دانشن، اما دارن سوء استفاده می‌کنن، خدا یا اینها رو کورشون کن، خدا یا بصیرت و بینایی رو از اینها بگیر و اینها رو از آثار علما محو کن، اثر آثارشون رو، دعای امام صادق است و مستجاب شدنی. و اگر هم به عنوان خبر هست، یعنی حضرت داره میفرماد که این نتیجه ایست که مترتبه بر این نحوه از انتخاب میشود، پس واقع شدنی است. و این چه مصیبت عظما و بلای بزرگی خواهد بود که انسان بصیرت رو از دست بده. این نابینایی و این کوری که برای قلب و دل انسان حاصل بشود، چشم بصیرت بسته بشود،
این کوری باطنی براش حاصل بشود منشأ تمام شقاوت ها و ظلمت ها و سرچشمه تمام بدبختی هاست. همین نابینایی قلب، همین کوری دل. اگر دل کور شد، اگر چشم دل بسته شد، دیگه انسان با کدام چشم میخواد ببینه؟ با کدام چشم میخواد راه حق رو از باطل تفکیک بکنه و جدا بکنه؟ چجور میخواد مسیر انسانیتش رو پیدا بکنه و دنبال بکنه؟ در بین این همه چاب و چانه ها، در بین این همه بیراهه ها، چگونه راه اصلی رو میتونه یک انسان نابینا پیدا بکنه؟ برای رسیدن به مقصد باید بینایی داشت. راه موجود است اما بیراهه ها هم هست. برای طی طریق و برای رفتن راه، راه صحیح، راه درست، صراط مستقیم، بینایی میخواد. مگر در قرآن خدای متعال به ما یاد نداد که از من تقاضا کنید که اهدنا صراط المستقیم؟ این اهدنا صراط المستقیم یعنی خدایا چشم دل ما رو روشن کن، نورانیت به قلب ما عنایت بفرما تا ما بتونیم راه رو طی بکنیم. این نورانیت وسیله علم حاصل می شود. نورانیتی عنایت کن تا ما بتونیم راه رو درست طی کنیم، بشناسیم، از بیراهه تفکیک بکنیم، حق رو از باطل تفکیک کنیم، دنبال حق برویم و از باطل فاصله بگیریم. در دعاها، در مناجاتها ائمه علیهم السلام به ما تعلیم فرمودند که ما از خدای متعال نورانیت بطلبیم، باز بودن چشم دل بطلبیم. در مناجات شعبانی فرمود الهی حبلی کمال الانقطاع الی و انر ابصار قلوبنا بضیاء نظرها الی. اگر این نورانیت باطن نباشد، اگر این نورانیت بصیرت نباشد، چگونه می شود که خرق حجاب کرد؟ چگونه می شود حجاب ها رو کنار زد؟ اگر انسان نابینا شد، حقیقت رو ندید، چگونه می تواند مجذوب حقیقت بشود؟ عالم زیباست، حقیقت زیباست، اما برای انسان بینا، نه برای انسان کورده، نه برای انسان کری که حقیقت رو نمیشنوه، نه برای انسان لالی که حقیقت رو به زبان جاری نمیکنه. صم بکم عمی فهم لا یعقلون. انسان اگر از مدار انسانیت خارج شد، اگر سقوط کرد، همه چیز رو از دست میده. اگه دنبال دنیا و گرایشات دنیوی رو، اون هم در عرصه علم، اون هم سوء استفاده از علم، علم رو وسیله دنیا خاص قرار بده، چیزی جز سقوط از همه این ارزش ها و کمالات نتیجه نخواهد بود. کور خواهد شد، بصیرت از دست خواهد داد، بینایی باطن از دست خواهد داد. و برای چنین انسانی همه شقاوت ها و همه بدبختی ها به دنبال سرش خواهد آمد. از جرگه علما و از کرامات و عطیات اونها محروم خواهد بود. و این چه رسوایی است در پیشگاه حق متعال؟ و چه آتش حسرتی بر قلب این دسته از انسانهایی که بالاخره آگاهی هایی داشتن، علومی داشتن، مطالبی رو میدونستن، و اگر اینها اومده بودن در راه درست مصرف کرده بودن، به چه مقاماتی، به چه کراماتی، به چه کمالاتی میرسیدن، اما همه اینها رو از دست دادن، چه تأسفی و چه حسرتی. ای کاش گفتنهای ابدی رو بر زبان خودشون جاری میکنن. اما اونهایی که دنبال علم رفتن، برای فقه و عقل، برای دانش و بینش، یعنی اون هدفی که از تحصیل مسائل و معارف دینی در نظر گرفتن، فقه در دین بود،
فهم حقایق دینی بود، ادراک حقایق بود. اینها با آثار بسیار زیبا و ارزشمندش هم خواهند رسید. یکی از آثارش این است که به واسطه علم در قلبشون حزن و اندوه و انکسار و شکستگی وارد میشه و قطعا این حزن و اندوه و انکسار و شکستگی برای امور دنیوی نیست. یک کسی که دنبال علوم دینی حرکت میکند، یک کسی که دنبال معارف حرکت میکند برای اینکه دین شناس بشود، برای اینکه حقیقت شناس بشود، برای اینکه حقایق عالم رو ادراک بکند، اینکه حزن و غم و اندوهی برای مسائل دنیوی و لذات و مطالب زود گذر دنیا که نیست، بلکه این حزن و این اندوه به خاطر خوف از معاد هست، خوف از مرجع هست، ترس از این که من به وظائف بندگی و عبودیت قیام نکردم، قاصر بودم، کوتاهی کردم. خود همین خوف قلب و دل رو نورانی میکنه، صفا میده، جلا میده به قلب و دل. دلی که خائف هست، دلی که ترسان هست، دلی که میلرزد در پیشگاه خدای متعال و اعتراف و اقرار دارد که خدایا من به وظائف بندگی قیام نکردم، من به وظائف عبودیت اونطوری که شایسته و بایسته است اقدام و قیام نکردم، این قلب روشن میشه، این قلب صفا پیدا میکنه. علاوه بر این مبدا اصلاح نفس میشه، منشأ تحرکات بیشتری میشود که در راه بندگی بیشتر انجام وظیفه کنم. این چنین دلی به دار کرامت راه پیدا میکنه، از مناجات های با خدای متعال لذت میبره، دوست میداره که شبها رو به بیداری و مناجات با خدای متعال بگذرونه. این عشق درش احیا میشه، این محبت درش زنده میشه، این علاقه درش به وجود میاد. کسی که دنبال معارف دینی میرود و برای اینکه واقعا متفقه در دین بشود و حقایق دین رو بداند، هم در خودش بیاره کند و هم در جامعه، هم خودش رو انسان کند هم جامعه رو، ابتدا اصلاح نفس خودش رو بکنه، ابتدا خودش رو به کمال برسونه، اونگاه به جامعه بپردازد. چنین انسانی دل الهی دارد، دل خداییست، لذت میبره که با خدا مناجات کنه، لذت میبره که در نیمه های شب یارب یارب بگه، خضوع و خشوع در این قلب حاصل میشه. در دعای کمیل از زبان امیرالمومنین سلام الله علیه وارد شد که خدای قلب و دل من رو از علم پر کن، همت من العلم حتی صارت خاشعه. این نشانه علم، علم مؤثر، علم درست، علمی که نورانیت آورده باشد، خضوع میاره، خشوع در پیشگاه خدای متعال میاره. و در بیان امام صادق سلام الله علیه در همین حدیث مورد بحث فرمود قد تهنک فی برمسهی و قام اللیل فی هندسهی. نسبت به وظائف عبادت و بندگی التزام جدی عملی دارد، مناجاتها دارد، نجواها دارد، سخنها دارد، دعاها دارد، ناز و نیازها دارد با خدای متعال. خب این چنین علمی و این چنین عالمی چقدر ارزشمند؟ آیا برای این عالم، برای این دانشمندی که با این انگیزه به دنبال درک معارف و ادراک حقایق رفته می شود قیمتی رو قائل شد؟ نگاه به این چهره، چهره عالم ربانی در روایت دارد که عبادت نیست، نه درست هم عالمی که ربانی شد، عالمی که در پرتو علم روشن شد، نورانی شد، راه پیدا کرد و دیگران راه نشون داد.
در خانه این عالم هم مقدس میشود و نگاه به او عبادت، چون این عالم به خودش و به علمش نگاه نکرده، به خدا نگاه کرده، در علمش معلوم رو یافته، در عرفانش معروف رو یافته، نه اینکه علم برای او بود شده باشد مثل دسته اول دوم که در زبان امام صادق علیه السلام مطرح شد. اگر انسان در علم به دنبال معلوم بود، اگر در عرفان به دنبال معروف بود و خود علم و عرفان رو ندید، خود معرفت رو براش ارزش استقلالی قائل نشد، اون موقع ارزش داره. کمون که بو علی سینا در فصل 20 نمت 9 الاشارات و تنبیهات اشاره به این بحث کرد که من آثر الارفان الارفان فقط غارب ثانی، کسی که معرفت رو به خاطر معرفت دنبال میکنه، یعنی معرفت رو ببینه، به دنبال عرفان برود و خود عرفان رو هدف قرار بده و معشوقش قرار بده، فقط غالب ثانی، این مشرکه. اما اون کسی که من وجد العرفان، دنبال عرفان میرود، دنبال علم میرود، دنبال معرفت میرود، اما کنه لا یجده، مثل این که نیافته عرفان رو، بلکه یجد المعروف بده، معروف به عرفان بود که حق متعال باشد، فقط فاضل اتفاق نسید. این انسان به حق و یقین رسید، این انسان به دریای وصول راه پیدا کرد. خب حالا انسانی که دنبال علم رفته و علم رو نمیبیند، معلوم را به دنبال عرفان رفته و عرفان رو نمیبیند و معروف به این عرفان به دنبال میکند به خدای متعال باشد، این از تقدس برخوردار نیست. این انسانی که فناء در توحید پیدا کرده، این انسانی که فناء در حقیقت دین پیدا کرده، سخن او، نگاه او، حرکت او، رفتار او، پژوهش او، تحقیق او، همه رنگ الهی و ربانی دارد، خانه این عالم، در خانه این عالم نگاه کردن چه عبادت است؟ اینها را عزیزان دقت داشته باشید که تقدس بی‌مورد برای علما درست کردن نیست. اسلام نمی‌فرماید به چهره هر عالمی نگاه کنید عبادت کنید، نمی‌فرماید در خانه هر عالمی رو نگاه کنید عبادت کنید، فرماید عالم ربانی، عالمی که خودش رو بت نکرده، در مقابل دیگران قرار نداده، بلکه همش داره راهنمایی میکنه دیگران رو به خدای متعال، هم خودش خدا رو یافته و هم دیگران رو به خدا داره دعوت میکنه. نگاه به این عالم کردن نگاه به خدای کردن هست، این تقدس بی‌مورد نیست. کسی که قیام به وظیفه عبودیت و بندگی کرده و تمام وجودش بنده ی حق شده، واسطه فیض هست. ما ارتباط با چنین عالمی پیدا بکنیم، در واقع ارتباط با خدای متعال پیدا کردیم. اما باید توجه داشته باشیم که شیاطینی سر راه ما قرار نگیرن، از قسم اول و دوم سر راه ما قرار نگیرن، بیدار باشیم، آگاه باشیم، ببینیم اون کسانی که دارن دعوی ارشاد دارن، دعوی هدایت دارن، دعوی دینشناسی دارن، آیا خودشون رو دارن سر راه جامعه قرار میدن، خودشون رو دارن مطرح میکنن یا این که نه، تمام عنایت و توجهشون این است که مردم رو به خدای متعال سوق بدن. افرادی که به اونها مراجعه میکنن، اونها رو جهتشون رو به سمت و سوی خدای متعال تشویق کنن و حرکت اونها رو به اون سمت جهت دهی کنن. خیلی ها دعوی ارشاد دارن، خیلی ها دعوی هدایت دارن، خیلی ها دعوی اهل علم بودن دارن، اما نکند که اون زبنه از شقه اول بیزن باشن. امام رضوان الله تعالی علی با این همه خدماتی که انجام داد، این بنوان یک نمونه، بنوان یک عالم ربانی خدمت شما عزیزان عزیز کنه، این همه انقلاب، این همه خدمات، این همه زحمات، این همه تلاش ها، یک بار نفرمود من این کار کنم، همون اینها از عنایات ذات اقدس الهی، مردم رو به خدا دعوت میکنه، مردم رو به توحید دعوت میکنه، مردم رو به آشنایی با حقیقت دعوت میکنه، نه اینکه خودش رو سر راه قرار بده.
اینا از خدا میترسن. اینا علم به معنای واقعی یعنی نورانیت در قلبشون تحقق پیدا کرده، راه رو پیدا کرده، عاشق حقن. اینا از خدا میترسن. انما یخشی الله من عباده العلماء. نور علم و خشیت حزن در قلب اینها تحقق پیدا کرده. علم باعث خشیتشون شد، علم باعث حزنشون شد. اینها با اون که توجه به موقعیت خودشون دارن در صلاح نفسشون میکوشن، از خوف قیامت آرام ندارن، اصلاح نفس خودشون دائما از خدا میتنن، از توجه به غیر حق وحشت دارن، از اهل زمان خود هستن، ترس از این دارن که مبادا از راه الهی و سلوک الهی و سفر به عالم آخرت اینها رو باز بداره. اینا میترسن که مبادا توجه به دیگران باعث بشود که دنیا در جلو اونها تجلی پیدا بکنه و جلوه کنه. خب قطعا خدای متعال چنین آدم هایی رو تأیید میکنه، چنین آدم هایی رو موفق میکنه. راه بسیار باریک و بسیار تیز و برنده. احد من السیف و ادق من الشهر. از شر از مو دقیق تر و باریک تر و از شمشیر تیز تر. برای اهل علم اگر اون همه مقامات، اون همه ارزش ها در روایات و در آیات مطرح شده، چون راه سخت. پروردگارا اعتراف میکنیم به تقصیر، اعتراف میکنیم به قصور، اعتراف میکنیم به گناه، اعتراف میکنیم که خدایا کاری که موجب رضای تو باشه مرتکب نشدیم، اعتراف میکنیم که نفسی آلوده داریم، تراب پاکان درگاه، تراب آبرومندان درگاه، تراب حق اون کسانی که دوستشون میداری و تو رو دوست میدارن. قسمت میدیم که با رحمتت، با لطفت و با کرمت و با فضلت با ما معاملت کن. خدایا ما رو در زمره کسانی قرار بده که طلب علم کردن برای رضای تو، دنبال علم و تفقه رفتن برای فهم حقایق دینی که در وجود خودشون پیاده کنند و جامعه رو به سمت درک معارف دینی تشویق کنند. از اونها قرار بده. پروردگارا به تمام کسانی که در راه علم تلاش میکنند، به هر نحوی در هر جایگاه و پایگاهی که هستند، توفیق عنایت کن که از اون علمایی باشن، از اون دانشمندانی باشن که مورد رضای تو هستن ان شاء الله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یا فتاح یا کریم یا وهاب یا علیم یا رب دوستان بیدار دل، حضرت امام در شرح این حدیث می‌فرمایند باید دانست که مشکل‌ترین امور و سخت‌ترین چیزها دینداری است در لباس اهل علم و زهد و تقوا، و از این جهت است که اگر کسی در این طبقه به وظایف خود عمل کند و با اخلاص نیت وارد این مرحله شود و پس از اصلاح خود به اصلاح دیگران پردازد، چون این شز زمره مقربین و سابقین به شمار آید. احادیث در این مقوله بسیار است و فضیلت اهل علم بیش از آن است که در حوصله بیان آید. منقول از پیغمبر است کسی که بیاید او را مرگ در صورتی که طلب کند علم برای زنده کردن اسلام
در بهشت مقام او با مقام پیغمبران یک درجه بیش فاصله ندارد. و اگر خدای ناخواسته از طریق خلوص بر کنار شد و راه باطل پیش گرفت از علماء سوء که بدترین خلق خدا هستند و درباره آنها احادیث سخت و تعبیرات غریب وارد شده است، به شمار می آید. و باید اهل علم در خلال تحصیل اصلاح خود کنند و آن را حتی الامکان بر جمیع امور مقدم شمارند که از تمام واجبات عقلیه و فرائض شرعیه واجبتر و سختتر همین امر است. به چشم دل جانا جلوه‌های ما بینی، در حریم اهل دل جلوه خدا بینی، جلوه خدا بینی. رازات من ها شنوندگان گرامی، این بود 77 قسمت از مجموعه برنامه حدیث یار با کارشناسی حجت الاسلام و المسلمین مهندسی که در شرح و تفسیر حدیث 23 از کتاب ارجمند 40 حدیث حضرت امام با موضوع اقسام علم و عالمان به خدمتتان عرضه شد. با امید به اینکه این برنامه مورد عنایت و پسند شما خوبان قرار گرفته باشد، تا برنامه دیگر و سلامی دوباره، همگیتان را به خداوند بزرگ و مهربان می سپاریم. حضرت حق نگهدارتان.